ماینکرافت. اما تو هم اگه پول نداری بری کامپیوتر بخری و روش ماینکرافت پلی بدی، من اینجام که بهت یه روشی بگم که بتونی ماینکرافت جاوا رو بازی کنی بدون اینکه کامپیوتر بخری. حالا میگی چطوری؟ تا آخر ویدیو با من همراه باش تا بهت بگم. فقط قبلش اگه میخوای تا آخر ویدیو با من همراه باشی، لایک و ساب یادتون نره جگرتلاها. بچه ها برای این کار داخل مارکت یا بازار می نویسید این متنو، حالا بزنین و شما این برنامه ببخشید یه سب کنین یک لحظه اشتباه شد. خب به احتمال زیاد ماینکرافت با این حوصله نداشت. چی؟ مارکت خدا چرا من امروز قاطی کردم. خب شما این برنامه که نصب کردین وارد برنامه بعد که نصبش کردین میاد اینجا این مداده رو میزنین و اینجا حالا من اینجا مثلا یه چیزی الکی ملکی حالا سری میکنم. خب اینجا هم میزنی روی چی؟ نمیدونم. خب حالا اینجا هر نسخه ای که از ماینکرافت میخوای میزنیم. من حالا میزنم 1.21.5 ماینکرافت جاوا. خب به این پایینه دیگه دستی نمیزنیم و میزنیم روی ذخیره و شروع بازی رو میزنید و سب میکنید تا پر شه دیگه. بعد که این پر شد میتونین دوباره بزنین. بعد که این پر شد میزنین روی شروع بازی یا خودش میره داخل ماینکرافت دیگه و شما میتونین ماینکرافت جاوا رو پلی بدی. خداحافظ.